آمریکا به اسرائیل برای حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران چراغ سبز نشون داد. حمله به قلب هسته‌ای ایران. آیا ایران توان دفاع در برابر آمریکا و اسرائیل رو داره؟ اعلام منطقه پرواز ممنوع در مناطق حساس ایران. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. چند روزی هستش که در رسانه‌ها گمانی‌زنی‌های زیادی در مورد حمله آمریکا و اسرائیل به تأسیسات اتمی ایران میشه. و در جدیدترین خبر هم تایید شد که ترامپ رئیس جمهور آمریکا در تماسی تلفنی به نتانیاهو چراغ سبز برای حمله به تأسیسات ایران رو هم داده و گفته حمایت هم میکنه. در این برنامه ما به چندین موضوع خواهیم پرداخت. مرحله اول، توان دفاعی ایران. ببینیم آیا ایران توانایی دفع حملات هوایی آمریکا و اسرائیل رو داره یا نه. توان تهاجمی آمریکا و اسرائیل که آیا اونا توانایی ضربه به تأسیسات هسته‌ای ایران رو دارن یا خیر، و یا با چه تسلیحاتی به این تأسیسات آسیب خواهند زد. و در مرحله سوم، ایران چه واکنشی در مقابل این حمله خواهد داشت. از آخر ویدیو همراه ما باشید. فقط قبل از شروع لایک و کامنت یادتون نره، چون به تیم جنگاور انرژی میده و ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. توان پدافندی ایران سدی مقابل تهاجم هوایی اسرائیل و آمریکاست. اما هیچ پدافندی در دنیا کامل نیست و همیشه نقاط ضعفی وجود داره. نقاط ضعفی که باعث میشه نفوذ انجام میشه و اولین نفوذ پایه‌چین سلسله‌ای از حملات مخربه. همه کشورهای صاحب تکنولوژی و سبک دنبال این هستن که این نقاط ضعف رو تا حد زیادی پوشش بدن و تا حد ممکن کم کنن. ایران هم از این قاعده مستثنا نیست و پدافندش نقاط ضعفی داره و کموکاسی‌های تکنولوژی و تسلیحات اصلی‌ترین دلیل این نقطه ضعف هستن. اما در حال حاضر سنگین‌ترین وینگ‌های پدافندی در تأسیسات هسته‌ای حضور دارن، یعنی تأسیسات هسته‌ای نتنز و فوردو که در خطر حمله هستند. و از همه آسیب پذیرتر نتنز هست، چون عمده تأسیسات روی زمین هستش و میتونه آسیب جدی رو متحمل بشه. اما بیاید یکم دقیق‌تر پدافند نتنز و فوردو رو بررسی بکنیم. بعد از حمله اسرائیل، رینگ‌های پدافندی شروع به تغییر مکان و تغییر استراتژی برای درگیری کردن که اینها همه نشون از درس گرفتن ایران در حمله قبلی اسرائیل داره. درسی که نشون داد تکیه به پدافند داخلی مثل باور 373 خیلی بهتره تا دیگر پدافندهای شرقی. اما نتنز هم از این حرکت به دور نبود و رینگ پدافندیش مستحکم‌تر از قبل شد. پدافندهای این رینگ اکثرا بومی هستند، مثل 15 خرداد، پدافند تبس و 3 خرداد، مرصاد 16، تد دنبوی تورم 1 و دسفور. رینگ مستحکم که هم پدافند میان برد در اون قرار داره، هم کوتاه برد. اما بیایید خیلی کوتاه با این پدافندها آشنا بشیم. 15 خرداد. سامانه 15 خرداد میتونه اهدافی نظیر جنگنده و پهپادهای مهاجم رو در برد 150 کیلومتر شناسایی و تا برد 120 کیلومتر ردگیری کنه و توانایی شناسایی اهداف پنهانکار در برد 85 کیلومتر و درگیری و انهدام اونها رو در برد 45 کیلومتری داراست. سامانه پدافند هوایی 15 خرداد قادر تعداد 6 هدف رو به طور همزمان شناسایی و ردگیری کنه و علیه 6 هدف عملیات شلیک و انهدام رو انجام بده. اما سامانه بعدی چیزی نیست جز 3 خرداد. این سامانه یکی از مهمترین کیل مارک های دنیا رو داره، یعنی پهپاد نورفروپ گورمن و کیوفور گلوبال هاک. این سامانه دارای رادارهای فازی با 1700 المان هم هستش. البته توانایی لینک شدن با سامانه های راداری برد بلند رو هم داره. این سامانه از 2 موشک پدافندی تایر 2 و 3 هم پشتیبانی میکنه. اما یکی از مهمترین پدافندهای برد کوتاه هم تورم روسی و نمونه ایرانی اون یعنی دسفوره. تورم یک سامانه پدافندی ارتفاع پایین که نخستین خرید پدافندی گسترده از روسیه بود. ایران در سال 2006 تا 2007 میلادی دست به دریافت 29 لانچر پرتاب موشک تور و همراه 750 تیر موشک 9338 برای این سامانه زد. تورم یک سامانه ارتفاع پست شامل 8 موشک روی شاسی شنیداره که با کمک سیستم هدایت در خط دید رادار هدایت میشه. اما آیا فقط نتنز بود که تغییر رینگ پدافندی داشت؟ خیر.
در تغییرات جدید طی چند ماه گذشته در چینش و استعداد رینگ پدافندی تأسیسات هسته‌ای شهید علی محمدی یا فوردو شاهد اضافه شدن سامانه پدافند هوایی 15 خرداد با چینش یک پرتابگر صیاد 3 و 2، یک سامانه راداری نجم 804 و یک خودروی ژنراتور برق بود که محل استقرارشون یک موضع ثابت پدافندی نیست و همین مسئله و رد چرخ خودرو روی زمین‌های اطراف نشون از تاکتیکی بودن ماموریت این سامانه داشته و اجزای سامانه آماده یه تغییر محل استقرار خودشون هم. به طور کلی سامانه‌های پدافندی مرصاد 16 15 خرداد و سامانه‌های راداری کاوش، هادی، جویا، نجم 804 به صورت عملیاتی و مستقر در رینگ پدافندی این تأسیسات دیده میشه و سامانه‌های دیگری نیز به صورت رزرو و غیر عملیاتی در سنگرها و تونل‌ها برای وضعیت آماده باش مستقر هستند. به طور خاص وظیفه حفاظت از حریم هوایی تأسیسات هسته‌ای فوردو به عهده گروه پدافند هوایی حضرت معصومه سلام الله علیها است. البته با توجه داشت این سایت هسته‌ای به جهت نزدیکی به تهران در پوشش سایت‌های پدافندی میانبرد و بلندبرد تهران نیز قرار دارد. سامانه 300 در تهران مستقره. سامانه باور 373 در سایت جنوب تهران مستقره. یعنی فوردو زیر چتر این دو سامانه است. اما یا صرفاً چون پدافندهای متعدد و تمام‌بندی اونجا هستن باید خیالمون راحت باشه؟ خیر. گفتم که هر پدافندی نقطه کور و نقطه ضعفی داره. ایران هم داره و این نقاط کم هم نیستن. ولی باید چطوری این نقاط کور و ضعف رو تا حد زیادی پوشون؟ با استفاده از آواکس و جنگنده میشه تا حد زیادی دفاع رو تقویت کرد. مخصوصا آواکس که به دلیل ناهمواری‌های ایران و عوارض طبیعی خیلی مهمه. که با 5 تا 6 آواکس میشه کل نقاط کور رو پوشش داد. و اما تامکت و سوخو 35 هم اگر دفاع از آسمون ایران رو همراه با پدافند به عهده داشته باشن خیلی بهتر خواهد بود. اما حالا برسیم به توان آمریکا و اسرائیل برای حمله به ایران. اسرائیل به تنهایی برای نفوذ و ورود به آسمون ایران کار سختی رو در پیش داره. اما با حمایت آمریکا این کار راحت‌تر خواهد شد. بیایید اول یه نگاهی به نیروی هوایی اسرائیل داشته باشیم. اسرائیل امروزه 4 نوع تایپ رسمی در خدمت داره. F-15 ایگل، F-15 استرایک ایگل، F-16 سوفا و F-35 که در خط مقدمه نبرد هستند. استرایک ایگل نسخه تهاجمی ایگله که هم برد بالاتری داره، هم رادار پیشرفته تری داره، هم تسلیحات بیشتری هم میکنه. همچنین اسرائیل در تلاشه که این هواپیما رو برای حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران ارتقا بده و برای این کار بمب‌های سنگر شکن دریافت کرده. اما همچنان این ارتقا از جمله در زمینه برد در حال انجامه. پس یکی از اصلی ترین گزینه‌ها برای حمله F-15 چون به توان حمله تسلیحات بالای اون نیازه. F-16 جای خودشون رو به ورژن اختصاصی و خاص F-16 دادن که با نام F-16 آی سوفا شناخته میشه. این نسخه به سفارش ارتش اسرائیل ساخته شده و بسیاری از قطعاتش ساخت اسرائیل هست. همچنین بسته به تهدیدات اسرائیل تجهیز شده و از نظر افیونیک و تسلیحات یک گام بالاتر از دیگر نسخه‌های همرده F-16 در جهانه. البته ما وایپر رو نمیگیم که تازه عرضه شده، اما به هر حال یکی از بهترین نسخه‌های F-16 هست که در آسمون پرواز میکنه. آخرین هواپیمایی که به خدمت ارتش اسرائیل در اومده F-35 آیه که باز هم مانند سوفا که نسخه اختصاصی F-16 بود، در این هواپیما هم اسرائیل دست برده و بخش از قطعات رادار هواپیما رو خودش تولید میکنه. این در حالیه که F-35 در باقی کشورها از محدودیت امنیتی برخورداره و به همین سادگی ها هم به هر کشوری نمیفروشن. این ورژن ها که سفارش اسرائیل هستن برده بیشتری نسبت به دیگر نسخه ها دارن و میتونن تسلیحات بومی اسرائیل رو حمل بکنن. F-35 ها در نقش سرکوب پدافند ایران با تسلیحات دقیق میتونن موثر باشن. از طرفی F-16 و F-15 هم با توان حمل موشک‌های بالستیک میتونن خیلی دردسرساز باشن. اما اگه آمریکا هم وارد بازی بشه چی؟ آمریکا از توان فوق‌العاده بالایی برخورداره و میتونه هم با در اختیار گذاشتن سوخت‌رسان‌هاش و ایجاد یک منطقه امن برای سوخت‌رسانی به اسرائیل کمک کنه، یا تسلیحات پیشرفته پنهانکار در اختیارش بذاره، یا پا رو فراتر بذاره و مستقیم وارد بشه که در اون صورت کار ایران خیلی سخت خواهد شد، چون همزمان باید با چند صد موشک شلیک شده از ناوها مقابله کنیم، هم لشکر هوایی آمریکا متشکل از بروزترین جنگنده‌ها و بمب افکن‌ها. اما باز هم تلفاتی رو متحمل خواهند شد، مخصوصا اگه به صورت عمقی وارد آسمون ایران بشن. اما حالا بیایید بررسی کنیم که این حمله انجام شده و واکنش ایران بعد از این حمله چه خواهد بود. در صورتی چنین حمله‌ای عملاً ایران وارد جنگ تمام عیار شده و راه برگشتی نیست. پس حملات ویرانگری رو در سراسر منطقه و جهان شروع می‌کنه
در مرحله اول حمله انتقام جویانه‌ای علیه اسرائیل انجام میشه، مخصوصا پایگاه هسته‌ای دیمونا، و در این حمله ارتش هم حضور خواهد داشت. در این حمله از موشک‌های سنگین و هایپرسونیک استفاده خواهد شد. موج بعدی حمله شامل پایگاه هوایی اسرائیل خواهد شد و در کنار اینها پایگاه‌های آمریکا هم در کشورهای اطراف مورد هدف قرار خواهد گرفت و یک جنگ تمام‌عیار و نابودگر شروع خواهد شد. جنگی که کشورهای اطراف و کشورهای همپیمان طرفین هم به ناچار وارد اون میشن. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه، خداگار و نگهدار.